وطندارای عزیز، سلامتی خداوند پادشاه سلامتی عیسی مسیح کت شما باشد در هر جایی که هستین. خداوند شما را برکت بده و دعا میکنم که خداوند امروز برای شما تسلی بده، برای تمامی ما تسلی بده. وطن ما بسیار در یک آتش بسیار کلان می سوزه، در یک آتش نفرت و کینه مذهبی و دینی می سوزه. اما یک شعری اردوس میگه که مذهب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ایرا علامه اقبال لاهوری، یکی از علمای بسیار کلان و مفکرین و یک کسی که یک فیلسوف عظیم بود، فلاسفر بود. در ایران که میرین یک شهرهای کلانه در زمانهایی که ما بودم در نامی علامه محمد اقبال لاهوری گذاشته بودن. او گفته ایرا مذهب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. مذهب ما را یاد نمیده که ما برخلاف یکی دیگه نفرت داشته باشیم. من کاملا مخالف از این شعر هستم، کاملا 100% مخالف از این شعر هستم. مذهب و دین است که ما را به هم می جنگانه. مذهب و دین است که ما را به هم می جنگانه. اگر مذهب و دین نباشه انسان انسانیت یاد میگیره، انسان انسانیت یاد میگیره. مذهب و دین است که ما را بروی یک دیگه خود بالا میکنه، از یخن یک دیگه خود گرفتار هستیم. الا تو شیعه هستی، الا تو سنی هستی، الا در ما بین سنی، الا تو حنفی هستی، تو شافعی هستی، مالکی هستی، تو که از سلفی هستی و تو صاحب وهابی هستی و اهل سنت و الجماعت هستی و تو اهل حدیث هستی. در ما بین شیعه هم به عین ترتیب تو چه رقم شیعه هستی؟ شیعه 12 امامی، شیعه اخباری هستی، شیعه 6 امامی هستی. خلاصا مذهب است که ما را در هم و بر هم کده، گدوت کده. همی فکر ما را، ذکر ما را، زندگی ما را، روزگار ما را، تمامی چیزها ما را در بدر کده. مذهب است. علامه اقبال میگه مذهب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. و مذهب یاد نمیته ما را که ما برخلاف یکی دیگه نفرت انگیزی کنیم. مذهب است که ما را اینمی چیز یاد میده. مذهب است که ما را یاد میده که ما از یکی دیگه خود نفرت کنیم. مذهب است که ما را یاد میده که در روی یکی دیگه خود سلی بزنیم. مذهب است که ما را از خداپرستی جدا می سازه و به مذهب پرستی و دین پرستی میاره و بالاخره میگه خدای من درست است. من او رقم خدا را رد میکنم. او خدا نیست، او خدا شیطان است در حقیقتش، که انسان ها را در خن یک دیگه بندازه و انسان کشی بکنه. سعی کنین حالت وطن ما در چی حالت قرار داره؟ آیا خدا میره میخواه؟ آیا خدا میخواه خوراک ما در اینجا ناله میکنه و زاری میکنه و که این چه رقمش هست؟ این شما یه را گوش کنید. تمام این خبرها امروز در مورد افغانستان هست. ما تا بالی از دشتی برچی خلاص نشده بودیم، از غم از او خلاص نشده بودیم که رسیدیم در مزار. یعنی ای بی آی ما از ای بی آی گرفتیم، شما در صفحه ایشان برین لایک کنین و غیره. ما ایره گرفتیم، شما گوش کنین ایره. بسم الله الرحمن الرحیم. ما محله گوشش من میخوایم بگویم وقتی که جمهوریت بوده گفتن طالبان کار میکنه، ما طالبان قبول کردیم. چرا وقتی که طالبان آمدن ما میگیم که چرا انتحاری میشه؟ میگن کار داعش هست. وقتی طالبان قدر قوی بوده که در 2 روز افغانستان در 20 سال قبل بردن، طالبان در 2 روز در یک شب افغانستان در 20 سال قبل رفته. خیلی چون نمیتونن جلوی انتحاریان بگیرن؟ از این پیش انتحاری اینجا امنیت نبود. حالا 4 تا کمربند رفته اینجا، از این پیش 1 تا لنجر 1 تا طالب اینجا پر نمیزن. حالا 5 تا لنجر آمدن. چرا این همه؟ چرا ما تا چه وقت شهید بودیم؟ تا چه وقت ما مرده بودیم؟ تا چی وقت ما شهید بتیم؟
همین کلمه شهادت بیخی ما گیج شدیم که همین شهید بودن چی معنا میده. بابا ما نمیخواهیم شهید بتیم، ما میخواهیم زنده باشیم. ما را بیزار از کلمه شهادت، بیزار از کلمه شهید و شهدا. ما میخواهیم زنده باشیم. خدا ما را در این دنیا از این خاطر نگذاشته که ما به این ترتیبی که مردم ما یاد گرفتن شهادت و شهدا و شهیده به این ترتیب باشیم. علا جنگو به خاطر قوم و به خاطر ملت و به خاطر دین و مذهب و فلسفهشان و خدایشان که شهید میشین، غازی میشین، شهید میشین. ما را بیزار از او شهادت، بیزار از او شهادت. اما کلمه شهادت بیخی گدوت کردن، کلمه شهادت بیخی گدوت کردن. شهادت به معنای ازی که شاهد چیزی باشی. شهید کسی است که شاهد چیزی می باشه. بیاین که شاهد چیزهای نیکو باشیم. شاهد ازی باشیم که در وطن ما اینمی در بدری و خاک بسری خلاص شوه. شاهد ازی باشیم که وطن ما گلگلزار میشه. شاهد ازی باشیم که ما یک دیگر را به حیث انسان بشناسیم، نه که به این ترتیب شهادت که خون مردم هر روز ریخته رئیس در کابل، در دشت برچی. و خصوصا در وقتم عالیم فقط یک گروه مردم در ضد از این شهادت هاست، در خصوص مردم هزاره، چرا که شیعه هستن و دیگرها سنی هستن. من نمیگم که در مسجد سنیایی کار نشده، چون اما قسمی که من گفتم که در بین سنیا ما کتی یکی دیگه خود جور نیستیم. هر کدام ما در سر یک دیگه زده رایستیم و بالاخره ایره ما نامش شهید و شهادت و شهدا دادیم. شما در تیک تاک و در دیگه جایا و وطندار طالب ما را خوب واضح شنیدین که چی میگه؟ الحمدلله از وقتی که امارت اسلامی آمده ما فقط یک انتحاری داشتیم. الحمدلله ما یک انتحاری داشتیم. الحمدلله یزیده کجاست؟ دیجا که توی انتحاری داشتی. این خوراک ما چی میگه؟ میگه از وقتی که طالبا آمده در دو روز و افغانستان 20 سال به عقب بردن. اشارهشان به 2001 است که تا 2001 و بر مسند کابل نشسته بودن و بعد از او یک کمی خوبی آمد و خیر امی خارجی ها بی کافرها رفتن یک کمی تعمیرات برتان جور کردن، یک کمی سرکایتان قیر کردن و یا گفته از او فکایی کونه وردکی که کاگل کردن سرکایتانه. یک کمی مردم کار داشت و روزگار داشت و یک موسیقی بود، یک رقص بود و یک خوشی بود در اوجه. بله رشوه ستایی و تمامی از این چیزا بود و اما کشور کم از کم به طرف بهبود رایی بود. و اما طالبا در 2 روز گفته از این خوارک در 2 روز چی کرد؟ افغانستان به 20 سال عقب برگرداند. ما نمیتونیم که تکیه کنیم بر آمریکا و اروپا و دیگه و دیگه. نه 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 نه. یا در کل منفعت خدا، مردم خدا، کشور خدا میخواین. ما اگر میخواهیم وطن خدا آباد کنیم، وطن خدا گلستان جور کنیم، ما باید از این نفرت، از این کینه، از این بغض، از این چیزا دست برداریم. از مذهب پرستی، نژاد پرستی، دین پرستی دست برداریم. بس دیگه دین پرستی، بس دیگه مذهب پرستی. ما چیای پیام های زیادی میگیریم که کافر، شما کافر و بی عقل و احمق. خب ما کافر، ما بی عقل، ما احمق، ما هر چی که میگیم ما هستم. ما کم از کم دعا میکنم هر روز بر افغانستان گریه کرده دعا میکنم که خداوند وطن مرا آباد بسازد.
از زیر از این لعنت شهید دادن ما را خلاص کنه. از زیر لعنتی از این شهید دادن ما را خدا خلاص کنه. ما گریه کده رایستم، زاری کده رایستم، عذر کده رایستم که خداوند ما را از زیر از این لعنت گم کنه. این خبرهای طلوع نیوز در مورد دشت برچی بشنوین، ببینین که وطن ما در چی حالت است. فریادهای پس از یک رویداد خونین در کابل. این ویدیوها که دقایق پس از وقوع این رویداد را نشان می‌دهد روایت از یک حمله مرگبار دارد. انفجار نخست در این قسمت در نزدیکی در خروجی این مکتب رخ داده و انفجار دومی هم همچنان تا فاصله 5 دقیقه در آخر این کوچه رخ داده. گواهان رویداد میگن که این انفجارها زمانی رخ دادند که برخی از دانش آموزان در حال بیرون شدن از این مکتب بودند. شماری از دانش آموزان مکتب عبدالرحیم شهید از چگونگی انجام این رویداد این گونه روایت میکنند. نفر افتادگی چند تو داخلای جوی بغلای جوی پایاش منتی شدگی بود، گردنش تو افتادگی بود. اونا با چی امید با چی انگیزه ای رفتن مکتب درس بخونن، لباسای سفیدشون کفنشون شدن، دوباره پس به خانه خدا بدن. منابع امنیتی میگن که این انفجارها برخواسته از ماین جاسازی شده بودند و گفته باشندگان محل انفجار نخست با پیمانه نیرومند بود که حتی به خانه‌های نزدیک محل زیان رسانده است. میخواستیم انتقال بتیم، 5 دقیقه تیر نشده بود از این رویداد که دومیش در آخر کوچه در سر راه ما که ما از اینجا زخمی‌ها را انتقال میدادیم، در اینجا اتفاق افتید. بچه خالم در این مکتب است. مادرش بسیار نگران و تشویش داره. ما آمدم اینجا جستجو کنم، هیچ کی نمیمونه نگاه کنیم اونجا را. مکتب عبدالرحیم شهید یکی از مکتب‌های دولتی در غرب کابل است. باشندگان محل ادعا می‌کنند که این مکتب چند بار تهدید نیز دریافت کرده بود. با گفته گواهان یک انفجار دیگر بامداد امروز سه‌شنبه در برابر آموزشگاه ممتاز در غرب کابل نیز رخ داد. با این حال فرماندهی امنیتی کابل اعلام کرده است که بر بنیاد آمارهای ابتدایی در این رویدادها 6 تن جان باخته و 11 تن دیگر زخم برداشتند. تیم بررسی سیمه ته راغلی د امنیتي ځواکونه هم راغلي د سیمه کنټرول کړي ده او چې کله معلومات بشپړ کړو بیا به تاسو راشه. مسئولیت این رویدادها را هیچ گروه بر عهده نگرفته است. حالا مردم از نهادهای امنیتی انتظار دارند که امنیت این بخش پایتخت تامین شود. شیرشاه رسولی، طلوع نیوز. ما چون که امنیت از او بخش ما چون امنیت مردم بیچاره هزاره، اونمو مردم هزاره ای که سالها زخم زبان برش داده شده که هزاره مشخور، هزاره چاکلیتی مینو، هزاره و چاکلیتی مینو، هزاره هم خدا داره، هزاره ای، هزاره او، تا که و یا هزاره بینی پچق و یا هزاره چشمای تنگ. خلاصه هر کنایه، هر جوک، هر بدبختی بالای مردم هزاره. هزاری جولی، هزاری زحمتکش ما، امی هزارگیگای بیچاره در بدر شدن مردم. تا که مردم ما به این ترتیب باشه، تا که قتل عام یک انسان باشه، تا که این در بدری و خاک بسری باشه. آیا خدای نمیره میخواه؟ آیا خدا تمامی ما انسانها را یکی نساخته؟ از یک آدم و یک حوا نساخته؟ چقدر رنج باعث رنج است. هر کسی که واقعا خدا را میپرسته، واقعا به ایمان است که خدایی هست، باید امروز رنج داشته باشه. این قصه خلاص نشده بود که امروز متاسفانه ما میبینیم که دمزار شریف قتل عام شده. تا اینمی لحظه خبر را که ما از خبرهای BBC و از خبرهای طلوع نیوز در اینجا دارم، میگن که 31 نفر تابال جسد 31 نفر پیدا کردن و 87 زخمی دریافت کردن تا بالا را. من این اگر چی کنم خبر ندارم، فی الحال
یک 3 دقیقه پیشی را انداخته بودم و فکر میکنم هنوزم آمار به اونمو اشاره میکنه. چقدر جای خونجگری است. حمله به نمازگزاران، اون مردم رفته بودن نماز بخوانن، اونمو به اونمو ترتیبی که تو الله اکبر الله اکبر الله اکبر میگی وام رفته بودن، به اونمو ترتیبی که وا ایستاده بودن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدن عبده و رسوله گفته رایی هستن، به اونمو ترتیب وا هم میکردن. این چیزهایی را که شما تکرار میکنین که واره کشتین و این چیزها را تکرار میکردن. وام به رکوع میرفتن، وام به سجده میرفتن، وام پس بالا میشدن، پس اونمو سمیع الله لمن حمیده را میگفتن به این ترتیبی که شما میگین، به این ترتیبی که شما میکنین اونمو خدای را که شما یاد میکنین و یاد میکردن. برای چی هست این قتل عام؟ باید ما کلاه خود پیش روی خود بگذاریم که آیا واقعا ما یک مذهب و دین درست پیش میبریم؟ امی وطن ما مردم افغانستان واقعا در یک دین و مذهب درست است؟ در یک راه درست است؟ واقعا راه خدا را داره؟ خدا قاتل نیست. در کلام مقدس خدا در تورات ما میخونیم خداوند میگه قتل مکن، قتل مکن. در کتاب مقدس، در کتاب پیدایش، وقتی که یک فرزند آدم دیگه فرزند آدم قتل کرد و ما میخونیم خداوند سوال میکنه که برادرت کجاست؟ برادرت کجاست؟ ما هنوز در پشت نظمو سوال دویده را ایستیم. ما هنوز کور هستیم، برادر کشی میکنیم. اگر شما فکر میکنین که مردم هزاره خدایی که خدای کائنات است او را کدام خدای دیگه ساخته او نساخته، در اینجا ما میتونیم که یک بحث کنیم. خود چندین تا خداست، یک خدا هزاره را ساخته، دیگه خدا پشتونا را ساخته، یک خدا مردم شیعه را ساخته، دیگه خدا مردم سنی را ساخته، دیگه هم مردم مسیحی را ساخته. در اون صورت ما میتونیم که یا بحث کنیم که کدام ما خوب هستیم کدام ما بد هستیم. و اما در اینجا تمامی ما ایمان داریم، چی مسلمان هستیم، چی مسیحی هستیم، چی یهودی هستیم، چی هندو هستیم. حتی هندو هم به یک خدای واحد ایمان دارن. در حقیقتش او که اوتاراست و دیگه است، او کاملا یک فلسفه جداست و ما در حقیقتش و به یک خدا ایمان دارن. ما در کجا پای خود کشاندیم؟ کدام ما پس عقیده کدام ما در خدا درست است؟ او عقیده ما که برای ما بگویه فقاتلوا فی سبیل الله، و یا او عقیده ما که بگویه که دشمنانت را دوست بدار و برای آنانی که تو را نفرین میکنند دعای خیر نما؟ کدام خدا خوب است؟ خدایی که میگه که با اینی مذهب و اونو مذهب رفیقی نکو چون که او رفیقای یک دیگه هستن؟ و یا خدایی که میگه که کسی که محبت ندارد خدا را هرگز نشناخته، زیرا خدا محبت است. شما ببینید چه قسم دل داشته باشه که انسان خونجگر نشود سر ازی. چه رقم یک دل داشته باشه که انسان خونجگر نشود. از شما برادرها و خوارای عزیز ما خواهش میکنم که بیاین که دعا کنیم که خداوند رحم بکنه بالای مردم ما، خداوند کمک بکنه. عیسی مسیح از همین خاطر گفته من نور دنیا هستم، یگانه نور دنیا، یگانه کسی که افغانستان میتونه نجات بده. شیعه و سنی و این چیزا، تاجیک و هزاره و پشتون و این چیزا، این ازمها که هسته نجات دادن نمیتونه افغانستانه.
افغانستان عیسی مسیح نجات داده میتونه. عیسی مسیح نجات داده میتونه، چرا که نامش نجات است. یشوع، عیسی، خداوند نجات است. امانوئل یعنی خدا با ماست، یعنی خدا با ماست. شبان نیکو کسی که گوسفندای خدا دوست داره. راه، راستی و زندگی، کسی که زندگی از او سرچشمه بگیره. او چشمه زندگی است. بدون از او زندگی نیست. بدون از او قتل عام است. فصل فصل دهم انجیل مقدس یوحنا عیسی مسیح برای ما میگه. فصل 10 آیت 10 فکر میکنم. دوز میآید که قتل کنه، بکشه، به تاراج ببره، دزدی کنه. دوز کیست؟ تمامی نظامی مذهبا و دین و نسل پرستی و نژاد پرستی و زبان پرستی و تمامی نظامی ها دزد هستند. طالب گرایی و داعش گرایی و خلاصه هر گرایی دیگه ای که پر از نفرت است دزد نمیاست. دزد میآید که بکشه، به تاراج ببره و از بین ببره و دزدی کنه. او میگه ما آمدیم که زندگی بتم انسان را و زندگی را به کاملیتش بتم. تنها عیسی مسیح یگانه امید مردم ما، یگانه امید مردم افغانستان عیسی مسیح است. به جز عیسی مسیح دیگه هیچ کسی نمیتونه که افغانستان را نجات بده. از همین خاطر رسول میگه که من نور دنیا هستم. کسی که از پشت ما بیاید تاریکی جغل نمیکنه، بلکه نور زندگی را میتونه که داشته باشه. نور زندگی را، نور حیات میتونه داشته باشه. عیسی مسیح است که ما را از این دربدری و از این انفجارها و از این انتحارها و از این بدبختی هایی که هر روز ما درش گرفتار هستیم و مردم ما کشته میشه. اون در جلال آباد هم کشته شد، در دیگه جایا هم کشته شد. تنها مردم شیعه نیستن، ولی اکثر حمله بالای مردم شیعه، بالخصوص مردم هزاره میشه. مردم هزاره بالعموم اکثرشان شیعه هستن. بعد دیگه گیر کردیم ما حنفی هستیم، بیاین که می هزارگی ها را بکشیم. می هزاره چاکلیتی مینو را بکو، هزاره و چاکلیتی مینو، هزاره بینی پچوق، هزاره مشخور، هزاره هم خدا داره، هزاره زحمتکش، هزاره جوالی. بیاین که میاره بکشیم. یا کرمکای روی زمین هستن، بیاین اینه میاره فقط اینمی خدای ما اینمی رو برای ما داده دیگه. خلاص این توفه است از جانب الله ما که ما هزارگی ها رو بکشیم، از بین ببریم. چرا؟ که یا بسیار بد مردم هستن. بینیشان پچاق است بیبی، قدایشان بیبی، شکلشان بیبی، یا موش هم میخورن. ما شنیدیم تمامی از بالای هزارگی ها 1000 گونه کلمات یا استفاده کردن در طول تاریخ برای قتل عامشان. این نسل کشی 100% است. به همون ترتیبی که ترک ها ارمنی ها را قتل عام کرد و انکار کرده میرن انکار کرده میرن. تو رجب طیب اردوغان ازش بپرس در مورد قتل عام ارامنه، 100% انکار میکنه. بلکه شاید تو رو بندی بکنه اگر در ترکیه که صاحب میگه آزادی است همین کار. عین چیز در افغانستان جاری است. نسل کشی است، در حقیقتش این یک نسل کشی است. و کلام خدا میگه قتل مکن. کلام شمایی را نمیگه قتل نکن. شنیدیم خواندیم، بلکه میگه که قتل یک انسان قتل کل انسانیت است. عملش کجاست؟ عملش در کجاست؟ از یک طرف او طرف میگین و از طرف دیگه باز میگین که کتی نزی و نزو مذهب رفاقت نکو که و رفیق یک دیگه هستن، و مردار هستن، و کثیف هستن. به این ترتیب از خود کتاب های دیگه فلسفه های دیگه جور کردین که تمامی چیزا را قاطی پاتی کردین. کلتورتان، کت مذهبتان، کت دینتان گرفتین قاطی پاتی کردین که آل نمیفهم که به شروع را که شروع پخته میکنی تنها شروع میباشه. در ما بین شروع که بگیری یک خروار چیزای دیگر بندازی باز شروع نمیشه. کدام
گدودی دیگه میشه به اونمو ترتیب از مذهب و دین و فلسفه خود ما جور کردیم که هیچ مزه هیچ چیز نمیفهمیم. مزه هیچ چیز را نمیفهمیم. کجا شد سرود اول میر وطن جنت نشانده گلان پکی کرومه؟ چرته دی اول میر؟ چرته دی هغه گلان که پکی کرومه؟ چرته دی هغه پماد مین گرانده سنگ گرانده؟ یو قوم، یو ژبه، یو مذهب گرانده که ټول انسانان په افغانستان کې پما مین گرانده. دا وطن د ټولو افغانان دی، نه یو د یو طبقه او خصوصي طبقه، د ټولو افغانان وطن دی. زموږ پرابلم زموږ مذهب او دین دی چې موږ ته د خدای مینه تعلیم نه راکوي، بلکې نفرت او انتقام تعلیم راکوي. دا دی زموږ بدبختی، دا دی زموږ بدبختی. موږ بدبختان یو. تا که ما به این ترتیب باشیم؟ ای سای منجی ما، ای رهبر و همهادی ما، ای عیسی منجی ما، ای رهبر و همهادی ما. هر مشکل ما آسان شود چون در مشکل توی با ما، ای عیسی منجی ما. با یک امید آمده ایم، یک قلب شکسته آورده ایم. ما با یک امید آمده ایم، یک قلب شکسته آورده ایم. افغانستان می گرید ز خون، تو رحم به ما کن ناجی ما. هر مشکل ما آسان شود چون در مشکل توی با ما، ای عیسی منجی ما. از سینه خود ما پاره شدیم، هر جای آواره شدیم. از سینه خود ما پاره شدیم، در هر جای آواره شدیم. صلح تو به ما یا گرده تو باشی دلیل شادی ما. هر مشکل ما آسان شود چون در مشکل توی با ما، ای عیسی منجی ما. بگذار محبت جا گیرد، در هر که ترنم را گیرد. بگذار محبت جا گیرد، در هر که ترنم را گیرد. خوانیم سرود و حمد تو را، تو
مالک این زندگی ما، هر مشکل ما آسان شود چون در مشکل توی با مای. عیسی منجی ما، ای رهبر و همهادی ما، هر مشکل ما آسان شود چون در مشکل توی با مای. عیسی منجی ما. آمین. خداوند دعاهای بنده های نیک خدا قبول کنه. برای وطن عزیز ما دعا کنیم به حضور خدایی که محبت است، حضور خدایی که میتونه که ما را تسلی واقعی بده، خدایی که میتونه وطن ما را از این دربدری بکشه، خدای زنده، خدای حیات، خدایی که زندگی را برای ما وعده داده. چی میگه؟ در فصل 10 آیت 10 انجیل مقدس یوحنا او میگه که دزد میایه که دزدی کنه، به تاراج ببره، از بین ببره، و ما آمدیم که زندگی بتون و این زندگی را به کاملیتش بتون. امروز ما میخواستم از فصل 3 رساله اول یوحنا صحبت کنم که متاسفانه حادثه دیگه رخ داد. یک فاجعه، یک قتل عام دیگه در مزار شریف رخ داد. لحظا مرا میبخشین که من امروز نتانستم از اینجا درس بتم. حتما روز دوشنبه کوشش میکنم، و یا اگر من نتانستم از برادرم لطیف جان خواهش میکنم که درس بتن. وضعیت من صحیح نیست. احساسات من مجروح هستم، در قلب و روح روان خود مجروح هستم. امروز بسیار غمگین هستم. هر وطندار ما که جان خود از دست میده، فرق نمیکنه کی است وطندار ما. پیش ما مهم انسان است. یک وقت من نجات پرست بودم، 40 سال پیش، 42 سال پیش من نجات پرست اونمو قسم بودم. و ما روزی رسید که عیسی مسیح قلب مرا لمس کرد، زندگی مرا دیگرگون کرد، زندگی مرا تغییر داد، و ما پیروی کسی شدم که حال من نمیتونم که از کسی نفرت کنم. من نمیتونم که از پشتون نفرت کنم، از تاجیک نفرت کنم، من نمیتونم که از هندو نفرت کنم، من نمیتونم که از سندی نفرت کنم، از عرب نفرت کنم. من تنها یگانه کاری را که من میتونم که بر من کلام خدا هدایت میکنه، مرا اجازه میده، و یگانه کاری را که مرا حکم میکنه کلام خدا است که محبت کو. چطور محبت کو؟ حتی دشمنایت محبت کو. کسایی که به تو اذیت و آزار میرسانه واره محبت کو، برشان دعای خیر کو. باور کو باعث یک انسانی که در گناه هستم، یک انسانی که هنوز جسم ما پوده است و دماغ ما یگان دفعه ای طرف و طرف میره، باعث از اون انسان یگان وقت دل ما میشه که دعا نکنم بر از همین مردم طالبا. و اما روح خدا برای ما میگه که طالبا انسان است و گناهکار هستند و با زنجیرهای شیطان بسته هستند، چشمشان پت کرده نمیفهمند. داعشی هم به می ترتیب. از همین خاطر است من مجبور هستم بر از دعا کنم، و این مجبوری روح مقدس مسیح برای من میده. روح مسیح است که مجبوری را بالای من میاره که من برای طالبا دعا کنم. چون که راه عیسی مسیح آسان نیست. راه عیسی مسیح چیست که اگر کسی به گونه تو سیلی میزنه گونه دیگر نشان بده. عیسی مسیح چی میگه؟ که مشکل است برای من تعلیمات مسیح، بسیار مشکل است.
شنیدین که گفته شده همسایه خود دوست داشته باشین که دشمن خود دشمنی کنین. این من میارم در اینجا، بسیار میبخشین و بیخی فراموش کردم از بسته که خونجگر هستم فراموش میکنین. من فصل 5 میارم در اینجا، شما که کلام خدا را ندارین خواهش میکنم که این رکعت ما یک جای بخونین. چی میگه؟ شنیدین که گفته شده همسایه خود دوست داشته باشین و کت دشمنتان دشمنی کنین، ولیکن من برتان میگم که دشمنای خود دوست داشته باشین و برای کسایی که به شما جفا میرسانند دعای خیر کنین. این همو رضا مارمولک که میگه که مذهبش دستش بسته کرده، اگر نه که من میرم زنک بازی میکنم، برای ما دست ما را برازی بسته نکرده که زنک بازی کنیم و شراب خوری کنیم دیگه و دیگه. نه، خدا ما را از هر گناه منع کرده. امروز درس من اینمی بود که متاسفانه حادثه وطن مرا در دیگه جای برد. فصل 3 وقتی که شما میخوانین، کسی که در مسیح سو گناه نمیکنه و گناه شامل تمامی از این کثافاتی است که ما در موردش در کلام خدا میخوانیم. این ما برتان میندازم از غلاطیان، کتاب غلاطیان، کتاب پولس رسول، خط پولس رسول برای غلاطیان چی میگه؟ در فصل 5 ایره برای ما واضح میکنه. آزادی خدا حفظ کنین. این فصل بخونین. این در مورد عزیز که کشمکش جسمانی و روحانی که ما در این دنیا داریم. چی میگه؟ ببینید که من پولس با تاکید به شما میگویم، اگر ای در مورد سنت صحبت میکنم، من میخوایم که چی برم. نه، مقصود من نیست اگر تحت فرمان روح القدس به سر برید به هیچ وجه خواهش های نفس را ارضا نخواهید کرد، زیرا تمایلات نفسانی خلاف روح القدس و آرزوهای روح القدس برخلاف طبیعت نفسانی است و این دو مخالف یکی دیگه هستند. به طوری که شما میتوانید آنچه را که دلتان میخواهد انجام دهید، اما روح خدا شما را هدایت میکند شما در قید شریعت نیستید. با چی میگه؟ اعمال طبیعت نفسانی چیست؟ آشکار است اینجا. تمامی از این چیز هست، یک چیز نیست، تمامی از این چیز ها. چیست؟ زنا، همون زنک بازی که ما میگیم، یا بچه بازی که در افغانستان داریم. ما خوی یک خروار بچه بازی داریم نه در افغانستان، و باز بعد از چی میگیم که غربی ها تمامیشان گی دارن و بچه باز هستن و دیگه هستن. ما هستیم او کس ها، ما هستیم. وطن ما در این حالت از این خاطر است که ما در این بدبختی ها گرفتار هستیم. زنا، ناپاکی، کدام جای ما پاک است؟ کدام جای ما پاک است؟ همون یک مثال وطنی داره، میگه که مردکه که در حج رفت حاجی که شد هنوز بدتر میشه. هرزگی، بت پرستی، جادوگری، دشمنی. شما دشمن مردم هزار هستین، یا دشمن مردم پشتون هستین، یا دشمن مردم تاجیک هستین و ازبک هستین و یا ترکمن هستین. کلام خدا اینجا میگه اعمال طبیعت نفسانی آشکار هستند. دشمنی، ستیزجویی، او هزاره، او پشتون، او تاجیکک، ای ستیزجویی، رشک، خشم، خودخواهی، اختلافات، دستبندی، حسادت، مستی، عیاشی و امثال اینها. یک خروار دیگه هم است، یک کوت دیگه هم است که ما میتونیم تمام کلام خدا رو بخوانیم و در مورد از این بفهمیم. این چیزا واضح است پیش روی ما، این چیزا کلگیش واضح است پیش روی ما، ولیکن در برخلاف از این چیزا چیزی که مسیح برای ما یاد میته، مذهب و دین برای ما یاد نمیته، چون مذهب و دین و فرقه پرستی و نژاد پرستی و تمامی از این چیزا ما را برخلاف یکی دیگه ما میندازه. علامه اقبال چی میگه؟ علامه اقبال میگه که مذهب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. مذهب ہی سکھاتا ہے آپس میں بیر رکھنا. مذهب است که دین است که ما را برخلاف یکی دیگه انداخته. من از همین خاطر رد میکنم این شعر علامه اقباله. درست است که او فیلسوف است، رد میکنم میره. چیزی که خدا برای ما میاره
میته. این شما خواندین گناه، در گناه چی چیزایی است؟ کسی که خدای محبت تسلیم نشدن و به چی حالت زندگی میکنن. فصل 5 غلاطیان آیت 19 تا آیت 21 رو بخوانین. این وضعیت از او کساست. و اما وضعیت کسایی که از زیر بار کینه و نفرت و دشمنی و از این تمامی از این چیزا آزاد شدن، وا چه قسم است، وا چه قسم است. من از همین خاطر است که به دعا نمیتونم، چون دست مرا مسیح مرا غلام خود ساخته، غلام محبت خود ساخته. مال غلام مسیح هستم، در محبت او هستم. من نمیتونم که نفرت کنم، نمیتونم که من نفرت کنم. اما ثمره ای که روح القدس به بار می آورد، این ثمره عزیز که من به او کسی که میگه که من نور دنیا هستم، کسی که از پشت ما بیاید در تاریکی جغل نمیکنه بلکه نور زندگی را می داشته باشه. من کردکی برتانی آیات می خوانم، گوش کنین وطندارای عزیز من. ایجا اونمو مسیح روحش ثمر روح اون زمو مسیح وقتی که ما به او ایمان میاریم، چطور ما را میتونه که از تمامی نفرت و کینه و بغض و عدوت و عیاشی و هرزگی و بتپرستی و جادوگری و دشمنی و ستیزه‌جویی و رشک و خشم و خودخواهی و اختلافات، دستبندی، حسادت، مستی، عیاشی، از تمامی از این چیزا چطور ما را میتونه نجات بده؟ وطن ما را تنها میتونه عیسی مسیح نجات بده، هیچ کسی نه. وطن ما را تنها میتونه اینی کلام میتونه نجات بده. خواندن اینی کلام، کدام کلام دیگه نه. و خوارک چی میگه؟ تا که ما شهید بتیم، تا که ما شهید بتیم. تنها اینی کتاب ما را میتونه نجات بده. و چطور نجات میتونه ما را از تمامی از این نفرت ها و کینا و بغض و عدوت و تمامی چیزا؟ اما ثمره ای که روح القدس، روح این از این کتاب برای ما میتن، محبت است. ابتدایش از محبت است. وقتی که شما محبت خدا را میپذیرین، دیگه پشتون نیست، دیگه تاجیک نیست، دیگه هزاره نیست، دیگه ازبک نیست، فارس، کرد، ترک، هیچ کدام از یا نیست. دیگه تنها محبت مسیح است. تنها محبت مسیح است. از مسیح شروع میشه. آغاز زندگی پر از محبت در وطن ما از اینجا شروع میشه. ای کاش که اول میر صاحب زنده می بود و من میتونستم به او رسایی کنم. ای کاش که استاد اولمیر زنده می بود و من میتونستم که کتش رو بر روی بشینم، اما سرودی که خوانده امو را کمی میگفتم که کمی به اینی ترتیب تصحیح کو. وطن جنت نشانده، او وطن جنت نشانده، گلان پکی کرومه مگر موج بمبان پکی کرومه کدیموره. و یا گستاخی معاف باشه از برادرها و خورای پشتون ما، بیخی اینیت شده، بجای گلان پکی کرومه غولان پکی کرومه شده، بمبان پکی کرومه، نفرت پکی کرومه شده. ما این کار گرفتیم. کاش که استاد صاحب اولمیر می بود، زنده می بود، که من میششتم رو باریش میگفتم که یک بار استاد صاحب امیرم خوب بخون، سعی که تو یک بار تو بخون، تو یک بار امیر بخون، یک بار با دل و جان امیر بخون. استاد اولمیر یک بار امیر بخون تو. اما ثمره ای که روح القدس به بار می آورد محبت از محبت شروع میشه. شروعش، آغازش از محبت است. خوشی، سلامتی، بردباری. ما در مقابل یک دیگه بردبار نیستیم. از یک ما کمی غلطی میشه، بزن دیگه، لطکو بکوب. بردباری نیست. مهربانی، کدام مهربانی؟ و یک تکسیوان است در تیک تاک مانده است، کدام از این خبر هاست من فراموش کردم. اما ویدیو ازور رو بیارم که من تکسیوان هستم، اینی آدرسم هست، نام من فلانی است. ای اشتککایی که میرن در مکتب درس میخونن، یارو چرا میکشین؟ بیاین مرا بکشین در چای ازو، اینی آدرسم هست. بیاین مرا بکشین.
این هزارگی نیست. فکر میکنم یک پشتون بودن یا تاجک بودن، ایره میگن قلب مهربان دارن. دعا میکنم که خداوند عیسی مسیح به او برسه. دعا میکنم که این پیام از طریق محبت مسیح بر مردم ما برسه. ای کاش که مردم ما ایره بخونه. ثمره ای که روح مسیح میته، ثمره ای که روح مسیح بر ما میته، کاملا مختلف از دین و مذهب و از تمامی از این چیزاست. ثمره ای که روح مسیح بر ما میته. اما ثمره ای که روح القدس به بار می آورد محبت است. از محبت شروع میشه. خوشی، سلامتی، بردباری، مهربانی، خیرخواهی. ما خیرخواه یک دیگه باشیم، برخلاف یک دیگه نه، روی یک دیگه را نخوریم. خیرخواه یک دیگه باشیم، وفاداری کنیم، فروتن باشیم، خویش و تندار باشیم، خداوند برکتتان بده وطندارای عزیز. من بر بسیار زیاد عقده گرفته، بسیار زیاد خونجیگر هستم امروز. یک چند از کامنت های شما را میخوانم که باز بعض از وطندارای ما گله میکنه که کامنت ها نمیخوانیم. حتما میخوانم، کامنت ها را میخوانیم. امیدوار هستم که کلتان در دعا باشین برای وطن ما. کلتان در دعا باشین. امیدوار هستم. خواهر ما سهیلا جان کریمی نوشته سلام به همه خواهران. سلام بر خودت باشه. دنیای لمیده در شریر. بله سهیلا جان، دنیای لمیده، افغانستان لمیده در شریر. موسی جان میگه شالوم بر همه شما عزیزان. خدا شکر برای وجودتان، تسلیت برای مردم شریف هزاره. تشکر برادر عزیز موسی جان. خداوند شما را برکت بده. برادر عزیز ما عطل خان میگه هزارگان زموج ورونه او وجود دی. آمین. موج طول د یو بل وجود یو. بنی آدم د یو بل اعضاء دی. دا دی شیخ سادی صاحب شیر. دا غم د هزاره نه بلکې د ټولو افغانستان غم دی. موږ وینه یو رنگ لري. د مسیح عیسی په نوم دعا کوم چې دا بدبختی په خوشبختی بدله سي. آمین آمین. زما ګرانه وروره ډیره مننه. قدس جان سروری میگن سلام و درود بر عزیزان خدا. سلام به شما باشه. خداوند شما را برکت بده. خواهر هلن ایموجی گریه نداره. خداوند برکتشان بده. برادر عزیز ما ایلوش و یا ایوش مسیح میگن درود. عیسی مسیح کلمه خدا پیش از آفرینش جهان در نزد پدر آسمانی خدا به نام ابدی یهوه خدای پرجلال داشت. در کتاب مقدس مسیحیان اون میفرماید اکنون ای پدر تو مرا جلال دی به همان جلالی که پیش از آفرینش جهان نزد تو داشتم. آمین. و دعا کنیم که وطن ما در او جلال برن. هزارها برادران ما هستند. این غم تنها غم هزارها نیست بلکه غم کل افغانستان است. خون ما یک رنگ دارد. بله خون ما یک رنگ دارد، سرخ. در بانک خون برین، در اوجه خون ایرانیا، افغانها، تاجیکها، ازبکها، آمریکاییها، سیاه‌پوستا، سفیدپوستا، سرخپوستا، گندمی رنگها، تمامیشان خونشان یکی است. خون تمامیشان به یکی دیگه میخوانه. فقط همون از هر گروه قوم همون نمره خونشان فرق میکنه و اما بالعموم تماما اونمو یک چیزی میباشه. آمین برادر عزیزم. تشکر. دبره خواهر ما نشان My heart aches for all Afghanistan. So sad this has happened. I know that we are not surprised by it. Still hurts so much every time this happens, and I'm afraid that it will happen many more times. I hope not, sister. I hope not. I hope it stops. I hope it stops. I hope it stops today. I hope people will know the love and grace of Jesus Christ. I hope it stops today, not many more. That young lady was saying that how long should we give this martyrdom? How long our people should be killed? It's hard.
very very hard, very hard. Thank you for your prayers. راویش عزیزی، کسی که قتل میکند انسان نیست. متاسفانه انسان هاست که قتل میکنن، حیوان نیست. ما شیر ندیدیم یا گرگ ندیدیم یا کفتر گرگ ندیدیم که از جنگل ها پایین شو صاحب تفنگ بگیره و انسان ها رو بکشه. در مابین یک عبادتگاه و در مابین یک مکتب و در مابین یک دفتر و در راه و دیگه متاسفانه که انسان هاست که در گناه هستند. وقتی که ما میگیم که انسان نیست، ما تمامی حیوان ها را به عزت میکنیم. حیوان ها عزت به خاص خود دارند، هیچ کدام از او گناه نمیکنه. اون دمون جنگل خود افتادن، دمون نان خود بگی و بخو دیگه اون دمون افتادن. باور کو هیچ کدامشان تفنگ گرفته در جان ما نه، از ما حدود خود و عبور نمیکنن. ما هستیم که حتی جای ما حیوانا را هم تنگ کردیم. باور کو جای حیوان. چرا که ما گناهکار هستیم، حیوانا گناهکار نیست. چی باشد که مربوط به کدام دین مشخص باشد، ای هست مربوط به دین مشخص. ای هست مربوط به دین مشخص. خدا ما را از این دین، از این مذهب نجات بده مردم ما را. وطنداری عزیز من، راویش عزیزی، اینه من ایره کلام برتان خواندم. سیکو در اینجا چی نوشته است؟ شنیده اید که گفته شده است همسایه خود را دوست بدار و با دشمن خود دشمنی کنی. این مذهب است، این دین است. اما ما به شما میگم دشمنان خود دوست داشته باشین و برای کسایی که به شما جفا میرسانند دعای خیر کنید. این نیست راه خدا، این نیست راه خدا. وطندار عزیز من، این نیست راه خدا. مشخص است متاسفانه. بله آمین هللویا. زرین امیری، سلام برادران عزیز. برای همه هم وطنان ما لطفاً دعا کنید تا در نام عیسی مسیح زنجیر ظلم و وحشت بشکند. آمین آمین. فیض عیسی مسیح با شما باشد. تسلیت عمیق خود را خدمت شما و همه عزیزان هموطنم تقدیم می‌دارم. بگذار عدالت خداوند ما در حق مردم مظلوم ما اجرا گردد. آمین برادر عزیز. آمین برادر عزیزم. آمین. خداوند دعایتان قبول کنه. My dear brother, John 10:10 is a wonderful verse. I listened to the news, how dreadful those killing was. It's against humanity too. It's against humanity. Unfortunately, it is humanity which is doing this. With the humanity, the humility of Christ must come so that it stops. Humanity without the humility of Christ is the chaos. Is the chaos. Thank you for your prayers. کسی که هویت خود را گم کرد نتیجه خود کسانی هست که باعث نابود خودش و دیگران می شود. قوم شریف پشتون که می گوید که یهود هستیم الان هویتشان گم شده، مثل که قوم یهود 40 سال در صحرا گشت، مثل که موسی در کوه سینا رفت برگشت دوباره روی بت پرستی آوردن. مقصد تا نفهمیدم برادر عزیز من. مسئله سر از است که وطن ما در بدر است و ما برگردیم به عیسی مسیح. چی پشتون هستیم چی هزاره هستیم، به خدای محبت باید برگردیم. خداوند شما را برکت بده در نام قدوسش. من کل چیتانه نخواندم. در کوه سینا رفت و وقتی که برگشت دوباره بر روی بت پرستی آورد. تمامی ما بت پرست شدیم. این هست روش کسانی که هویتشان گم شده. تنها و تنها راه نجات افغانستان صلیب عیسی مسیح است. عیسی مسیح است. عیسی مسیح ای را ما قبول دارم. آمین برادر سکین جباری. آمین و هللویا. درود خداوند بر شما برادران ریاض. آرامش خداوند ما بر شما باد. تشکر نسرین. خان نسرین شما تسلیت عمیق خود را برایت برادر حسین عزیز و همه هموطنان عزیز ما ابراز می دارم و از مسیح عیسی می خواهم پادشاهی و عدالت خود را در سرزمین افغانستان پیاده کند و هر قلب هر افغان از طریق روح القدس خود یک تکان و یک زلزله روحانی بکند و مردم بیچاره را و همه مردم را آزاد گردد. آمین آمین. خواهر عزیز من، خداوند دعایتان قبول کنه. خداوند کمک بکنه که وطن ما زیر از این بدبختی خلاص شود. اشکان محمد. آمین جیسس. و خداوند برکتتان بده برادر عزیز من. راه نجات را خواست پدر من
این است که هر کس پسر را می‌بیند و به او ایمان می‌آورد صاحب حیات جاودان گردد و من او را در روز بازپسین زنده خواهم کرد. جلال بر خداوند ما عیسی مسیح. آمین. All of us Christians are hurt and I am crying with you. Thank you my sister. Thank you. The Lord so much bless you. واقعا تمامی ما باید خونجگر باشیم. دعا کنیم برای وطن ما. دعا کنیم که خداوند رحم کنه بالهای ما، مردم ما. خداوند رحم کنه بالای مردم ما. آخر من میخوایم یک دعا بکنم با اجازهتان. لطفاً با ما یک جای شوین، بیاین که دعا کنیم بر وطن ما، بر مردم ما، که خداوند ما را از این بدبختی نجات بده. خداوند ما را از این بدبختی نجات بده. ای خداوند، ای قادر مطلق، ای خداوند، ما دعا میکنیم برای مردم ما، که مردم ما ای خداوند عیسی مسیح را بشناسن، سرور سلامتی را بشناسن. کسی که سلامتی از او تنها از او میآید، صلح تنها از او میآید. ای خداوند امو سلامتی را ما برای وطن خود، بر مردم خود میخوایم. خدایا تو رحم کو بالای مردم ما، بالای کسایی که در بدر شدن. خدای تو مردم ما را از این رنج عظیم نفرت و کینه و مذهب پرستی و دین پرستی، نژاد پرستی و نسل پرستی نجات بدی. در نام قدوس عیسی مسیح خداوند، خدای تو تسلی بدی کسایی که عزیزای خود از دست داده، کسایی که زخمی شدن و مریض هستند. خدای تو آن را شفا عطا کن در نام قدوس عیسی مسیح. آمین. تشکر خداوند، شما را برکت بده. آمین. دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح، تنها هادیم تویی ای مسیح، تنها هادیم تویی ای مسیح. دوستم مسیح، یارم مسیح، در هزاران عزیزم مسیح، تنها هادیم تویی ای مسیح، تنها هادیم تویی ای مسیح.